یه تئوری هست که میگه که ما ایرانیا فرصت اینو داریم از همه دنیا میلیاردرتر بشیم. اگه این کاریه که من میگم بکن، خیلی ساده است، فقط کافیه با دقت گوش بدید. اگه امروزی که من دارم این محتوا رو میگیرم شما برین $1 آمریکا رو بگیرید، به پول خودمون معادل 910,000 ریال پول دارید. حالا کاری که باید بکنین فقط اینه که برین بانک یا یه کسی که پولای نقد خیلی قدیمی داره و بهش بگین که آقا این $1 رو بگیر و به من اسکناسای 100 ریالی یا 10 تومانی بجاش بده. بعد از انجام این پروسه تو 9100 اسکناس پول داری که هر کدوم این اسکناسا با برگه کتان درست شدن و هر کدومشون 1 گرم حدوداً وزن دارن. یعنی تو الان 9 کیلو و 100 گرم اسکناس داری. خب پول ایران که به دردمون نمیخوره، ارزشی نداره. تموم این پولا رو برمی‌داریم میبریم آمریکا و میندازیم تو آشغالدونی. یعنی در اصل منظورم اینه که بازیافتشون میکنه. حالا بازیافت آمریکا چقدر اینو از ما میخره؟ به ازای هر کیلو گرم ورق کتان بازیافت شده به ما اونجا $25 پول میدن. یعنی الان ما معادل $227 پول داریم. حالا چیکار میکنیم؟ یک بار دیگه همین 20 میلیون تومن رو میریم همون اسکناسای 100 ریالی یا 10 تومانی میگیریم. الان چند کیلو ورق کتان داریم؟ حدود 2000 کیلو یا همون 2 تن. این 2 تن رو از ما میخرن $51,000. حالا اگه ما همین کارو بخوایم 4 بار دیگه انجام بدیم میدونیم به چقدر پول میرسیم؟ دقیقش رو بخوام بهتون بگم باید از روی ورق بخونم. 138 تریلیون و 335 میلیارد و 250 میلیون و 915,722 دلار میشه سرمایه ما. پس دیدیم ما ایرانی‌ها خیلی بدبخت هم نیستیم. حساب یادتون نره نظرات زیباتون رو کامنت کن.